امشب در 24 دیدار رسمی نتانیاهو و ترامپ اینجا در واشنگتن دی سی. رویترز میگه ترامپ پیش از این ملاقات علیه جمهوری اسلامی فرمان اجرایی صادر میکنه. آمادگی اسرائیل برای اعزام دیپلمات‌ها به دوحه برای گفتگو در مورد مرحله دوم آتش‌بس غزه. رئیس جمهوری آمریکا میگه تضمینی وجود نداره آتش‌بس ادامه پیدا کنه. و بحث درباره عادی‌سازی روابط اسرائیل با عربستان سعودی از محورهای گفتگوی دونالد ترامپ با بنیامین نتانیاهو. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما. بیننده ویژه برنامه 24 برای پوشش زنده سفر بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل به آمریکا هستید. همزمان با این سفر رویترز میگه قرار دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا علیه جمهوری اسلامی فرمان اجرایی صادر کنه. به گزارش رویترز هدف این فرمان احیای سیاست فشار حداکثری، جلوگیری از دستیابی تهران به سلاح هسته‌ای و همینطور مقابله با آنچه نفوذ بدخواهانه جمهوری اسلامی خوانده شده است. مقابله با ایران و برنامه هسته‌ای تهران از محورهای اصلی گفتگوی امروز دونالد ترامپ و بنیامین نتانیاهو است. اینجا در مقابل کاخ سفید همکارم سمیرا قرایی هم به ما پیوسته. خیلی ها منتظر این سفر بودن تا ببینن که بالاخره سیاست دولت جدید آقای ترامپ در مقابل منطقه خاورمیانه و به طور خاص مقابل جمهوری اسلامی چه خواهد بود. الان گزارشی که رویترز داره به ما میده مشخصه که دست کم بخشی از اون فشارهای حداکثری دارن برمیگردن. بله همینطوره، برخواهند گشت. یک فرمان اجرایی رو امروز آقای ترامپ امضا خواهد کرد قبل از اینکه دیدار بکنه با آقای نتانیاهو. فرمانی که مشخصا قرار هست که اون کارزار فشار حداکثری رو علیه جمهوری اسلامی برگردونه. منتظر این سفر خیلی ها بودند، ولی خب شاید این که آقای نتانیاهو اولین رهبر خارجی باشه که بیاد به واشنگتن، شاید خیلی 100% همه مطمئن نبودند و خود سخنگوی کاخ سفید خانم لیویت هم دقایقی پیش صحبتی که کرد و گفت این نشون میده که آقای ترامپ تا چه اندازه حامی اسرائیل هست و از طرفی اشاره کرد به بحث گروگان‌ها و اینکه مایل هست که همه گروگان‌ها به خانه برگردند. سفر مهمی هست. اینکه ما سر در بیاریم آقای ترامپ در قبال جمهوری اسلامی چه خواهد کرد، این گونه نیست که چیزی روشن باشه و با آمدن این سفر ما در جریانش قرار بگیریم. این سفر اتفاقا کمک خواهد کرد که اون سیاستی که آقای ترامپ در قبال جمهوری اسلامی خواهد داشت شاید روشن‌تر فرمول بندی بشه. بسیاری معتقدند که حالا اگرچه که اعلام شده از سوی خود دفتر نخست وزیری اسرائیل که بحث عادی‌سازی روابط با عربستان، بحث توافق آتش‌بس و غزه و بحث جمهوری اسلامی سه محور اصلی هست، ولی الان برخی از کارشناسان دارن میگن که بحث ایران و بحث غزه دو بحث اصلی خواهند بود و دارن این توصیه رو با آقای ترامپ و آقای نتانیاهو میکنند که این دوتا رو مجزا از هم نگاه نکنید و این دوتا رو با هم سعی کنید پیش ببرید. تا یه حدود زیادی هم الان این بحثا فرداد حتی به لحاظ خبری به هم گره خورده. از روز گذشته 16مین روز آغاز توافق آتش‌بس بود، روزی بود که قرار بود بحثا برای فاز دوم شروع بشه. امروز این بحثا تا یه حدودی انجام شده. یک تیمی رو آقای نتانیاهو فرستاده به قطر تحت فشار زیاد آقای استیو ویتکاف، نماینده آقای ترامپ در خاورمیانه، و هرچند که گفته میشه که این تیم یک تیم فرمالیته است، تیمی نیست که بتونه بحث بکنه، توان اجرایی از سمت نخست وزیر داشته باشه، آقای نتانیاهو فرستاده برای اینکه حماس نخواد بهانه‌ای بگیره و آتش‌بس رو به هم بزنه. الان ما این بحث‌ها راجع به آتش‌بس داریم، بحث گروگان‌ها رو داریم. آقای ترامپ قرار هست که کاری بکنه که همه گروگان‌ها برگردن خونه. امروز هم سخنگوی کاخ سفید همین رو داره میگه. از طرفی ما اخبار راجع به ایران داریم. روز گذشته نیویورک تایمز راجع به برنامه هسته‌ای ایران مقاله منتشر کرده. میگن که جمهوری اسلامی دنبال راه‌های میانبر هست که بتونه یک سلاح ساده‌تر، کمتر پیچیده به دست بیاره که از این طریق بتونه یک بازدارندگی رو احیا بکنه. قبل‌تر از اون گزارش دیگری رو داشتیم راجع به موشک‌های بالیستیک با کلاهک هسته‌ای که بتونن به خاک اروپا برسند. همه اینها الان خیلی داریم می‌بینیم که در هم تنیده است و به شدت هم تاثیر خواهد گذاشت روی این سفر، روی بحث‌ها و گفتگوها. عکسی منتشر شده از آقای نتانیاهو قبل از دیدارش با آقای ترامپ، همین الان هاست. این عکس در خانه بلر هست، خانه‌ای که خب رئیس جمهوری ایالات متحده همیشه به لحاظ سنتی در اختیار رهبران خارجی قرار میده. با 3-4 نفر از مشاوران
مشاوران بسیار نزدیکش نشسته، از جمله آقای راندرمر که بسیار با آقای نتانیاهو نزدیکه و او هم بی نهایت ایالات متحده رو میشناسه، یعنی این ترکیب طلایی هستند. هم خود آقای نتانیاهو نماینده اسرائیل در سازمان ملل متحد بود، هم آقای درمر از سال 2013 تا 2021 نماینده اسرائیل در سازمان ملل متحد بود. خیلی خوب با سیاستمداران ایالات متحده اینا آشناند، نشستن با هم دارن خودشون آماده میکنن، منتظرن که دیدار آغاز بشه. دیدار هم با هم قبلتر هم صحبت کردیم، قرار نیست که دو تا دوست نزدیک هم رو ببینن. دیدار به لحاظ سیاسی دیدار سنگینیه، دیدار مهمیه و غزه و ایران همونطور که گفتم به شدت بحثاش سنگین خواهد بود. دوتا با هم پیوند دارن. از این منظر که برخی از کارشناسان میگن که هر چقدر که آقای ترامپ بخواد به نتانیاهو نشون بده که من در ایران با تو همسو هستم، با تو هم نظر هستم، به تو کمک خواهم کرد، از تو حمایت خواهم کرد، آقای نتانیاهو از اون ور راجع به غزه راحت‌تر تصمیمات سخت سیاسی رو خواهد گرفت. مشخصه که در تهران هم حتی دارن با دقت این موضوع رو دنبال میکنن. کمتر از مقامات جمهوری اسلامی میشنویم که در این موارد اظهار نظر بکنن، اما در مورد این دیدار گفتن که دارن رصد میکنن و دارن نگاه میکنن. فکر میکنم اونها هم خیلی منتظر خواهند بود که ببینن امروز بعد از ظهر از اینجا در کاخ سفید چه صدایی به گوش خواهد رسید. همینطوره و مشخصا ما میدونیم با توجه با رصد کردن، با توجه کردن با آنچه که جمهوری اسلامی داره در این روزها انجام میده، صحبت‌هایی که چه از علی خامنه‌ای میشنویم، چه از مسعود پزشکیان، چه آقای عراقچی، این که روشن اینها نمیدونند که ترامپ قراره که در قبالشون چه بکنه و پیامی که اینها فرستادن یا به دست ترامپ نرسیده، ترامپ علاقه نشون نداده، ترامپ پیامی به اینها نداده و اینها هم نشستن ببینن که در دیدار نتانیاهو و ترامپ چه میگذره، که هر آنچه که ماحصل این صحبت‌ها و این نزدیکی‌ها باشه روی جمهوری اسلامی به شدت تاثیر خواهد گذاشت. اون چیزی که خیلی بدیهیه الان فرداد آقای نتانیاهو هم بهش اشاره کرده، به دنیا آمدن یک خاورمیانه جدید هست که آقای نتانیاهو به شدت دنبالشه. بارقه‌های از این خاورمیانه جدید رو در دور اول ریاست جمهوری آقای ترامپ ما دیدیم. انتظار اینه که پررنگ‌تر بشه آنچه که دیدیم. مشخصاً عادی‌سازی روابط با عربستان سعودی بسیار مورد علاقه مردم در اسرائیل هست، بسیار مورد علاقه آقای ترامپ هست و دولت فعلی ایالات متحده، ولی وضعیت جمهوری اسلامی هم با اون دور اول یک مقدار متفاوت. مشخصاً عادی‌سازی روابطی که جمهوری اسلامی با عربستان سعودی کرد شاید یک مقدار اوضاع رو عوض بکنه و بعد ببینیم که از اون طرف عربستان در کجا می ایسته، چون از اون ور باز داستان عربستان و غزه، دولت مستقل فلسطینی، همه اینها گره خورده و بعد دید که در یک کلیت، در یک پکیج کلی در نهایت ترامپ میخواد برای خاورمیانه چه بکنه. ساعت 4 بعد از ظهر، کمتر از 2 ساعت و نیم دیگه قرار همینجا پشت سر ما در کاخ سفید دو رهبر با هم دیدار بکنن و بعد از اون هم قرار هستش که کنفرانس مطبوعاتی هولوش ساعت 5 بعد از ظهر به وقت شرق ایالات متحده داشته باشن. بیننده ایران اینترنشنال در ساعت‌های پیش رو باشید، حتما این دیدار و جلسه مطبوعاتی اون رو هم پوشش خواهیم داد. ایلان برمن، معاون ارشد شورای سیاست خارجی آمریکا از واشنگتن دی سی هم به ما پیوسته. ممنونم آقای برمن که دعوت ما رو پذیرفتید. چقدر فکر می‌کنید که ایران بحث محوری باشه در دیدار دو رهبر اسرائیل و آمریکا؟ I think Iran is very important, and I think really when ایران خیلی مهمه و من فکر میکنم که وقتی که نخست وزیر نتانیاهو which has gathered and talking about and noting that all of these things are So far, the Prime Minister has not talked a lot about the future of Gaza, plans for a post. تا اینجا نخست وزیر برنامه‌های خودش رو برای فردای بعد از جنگ در غزه با ترامپ مطرح نکرده. طبیعتاً فشار هست برای اینکه دولت اسرائیل نیاز داره که به شفافیت برسه، ببینه که موضعش با موضع پرزیدنت ترامپ تا چند اندازه همسو است. و حالا که امروز با هم ملاقات میکنن، از جانب رئیس جمهور هم خواهد شنید که چه اتفاقی باید برای غزه بیفته و تا چند اندازه همسو هست. و این وضعیت تا حدی ابهام‌آمیز که بعضیا فکر میکنن که اسرائیل نمیتونه که به حال این وضعیت ابهام‌آمیز رو حفظ کنه و باید که برنامه‌های مشخصی رو ارائه کنه
و این کمک خواهد کرد که آمریکا هم تصمیم بگیره که در این زمینه چه رویکردی در مقابل اسرائیل خواهد داشت. آقای برمن، هم از تهران هم از واشنگتن زمزمه‌هایی در مورد مذاکرات احتمالی شنیدیم. من این رو امروز از معاون وزیر خارجه اسرائیل هم پرسیدم، در ادامه برنامه پخش خواهیم کرد، جواب روشنی نداد. ولی شما فکر می‌کنید چقدر اسرائیلی‌ها نگران یک توافق احتمالی هستن بین ترامپ و دولت جمهوری اسلامی؟ فکر می‌کنم میزانی از نگرانی باشه. تا حدی نگران هستند که در لحظه‌ای که رژیم ایران خیلی ضعیف شده و در موضع ضعف قرار گرفته و داره تلاش میکنه که موقعیت خودش رو بهتر کنه و به نوعی اسرائیل رو دور بزنه، از فراتر از اسرائیل با آمریکا مستقیم صحبت کنه و خب این مشکل سازه برای منافع استراتژیک اسرائیل. ولی برنامه هسته‌ای ایران و تلاشش برای دستیابی به صلح هسته‌ای یک مشکل بلند مدته، نه فقط برای اسرائیل بلکه از جمله برای آمریکا. بنابراین اگر مذاکره‌ای باشه که بخوام به صورت جدی در مورد برنامه هسته ایران صحبت کنن، من فکر می‌کنم احتمالش زیاده که موضع اسرائیل و موضع آمریکا در این مورد خیلی شبیه به هم و نزدیک به هم باشه. قطعاً سیاستگزاران اسرائیلی چون که مشغول جنگ بودن با حماس و بعد علیه حزب الله برای بیش از یک سال، خب اینها علاقه‌مند هستن که یک راه حلی رو بهش برسن که در اون نه جنگ مستقیم نباشه. پرزیدنت ترامپ هم فکر میکنم که زمان زیادی رو صرف کنه که به نخست وزیر نتانیاهو اطمینان خاطر بده که اگر گفتگویی با ایران صورت بگیره منافع اسرائیل رو در اون لحاظ خواهد کرد. ایران و اسرائیل دو بار تا آستانه یک جنگ تمام عیار رفتند. سوال میلیون دلاری برای خیلی‌ها این هست که با توجه به رویکرد غیر مداخله جویانه سیاست خارجی آقای ترامپ، اگر اسرائیل بخواد از آمریکا که حمایت بکنه برای یک رویارویی تمام عیار، چقدر فکر می‌کنید که از این دولت دوم آقای ترامپ چنین انتظاری میشه داشت که از اسرائیل حمایت نظامی هم بکنه در یک تقابل احتمالی با ایران؟ فکر میکنم بستگی داره که اسرائیل چه برنامه‌ای دقیقاً داشته باشه و ماهیت اون کمپین نظامی اسرائیل چه شکل و شمایلی داشته باشه. الان خب در وضعیت کنونی دولت ترامپ میدونه که رژیم ایران اونقدری که باید تضعیف نشده از تحریم‌های غربی، برنامه هسته‌ای خودش رو، برنامه موشک بالستیک خودش رو تسریع کرده و این برای منطقه خوب نیست و برای آمریکا هم خوب نیست. اگر اسرائیل بتونه پرزیدنت ترامپ رو قانع کنه که کاری که میکنه در قبال ایران سریع خواهد بود و بسیار مؤثر و برنده خواهد بود، آمریکا رو پاش رو به یک جنگ خیلی طولانی نخواهد کشید، اون وقت خب کاخ سفید نظر خیلی مساعدتری خواهد داشت به اون کمپین نظامی. الان نکته‌ای که کاخ سفید بیش از هر چیز نگرانش هست اینه که وارد یک جنگ طولانی مدت بشه و این اثر منفی داره روی بازارها و البته پای آمریکا رو هم به این قضیه خواهد کشید. بنابراین اگر اسرائیل قانع کنه آمریکا رو که چنین نخواهد شد، نظرشون مساعد خواهد بود. ممنونم از شما ایلان برمن، معاون ارشد شورای سیاست خارجی آمریکا از واشنگتن دی سی با ما. بنیامین نتانیاهو پیش از ترک اسرائیل به مقصد واشنگتن به خبرنگاران گفت در دیدار با دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا بر مقابله با محور ترور ایران و به گفته او تمامی اجزای اون تاکید خواهد کرد. او این محور رو تهدیدی برای صلح اسرائیل، خاورمیانه و کل جهان خوند. آقای نتانیاهو همینطور گفت آزادی گروگانها از دیگر محورهای گفتگوها خواهد بود. انتظار میره عادی‌سازی روابط با عربستان هم بخشی از گفتگوهای او با دونالد ترامپ باشه. اردوان روزبه از محل تظاهرات روبروی کاخ سفید به ما پیوسته. اردوان، در این یک سال و اندی گذشته تظاهرات ضد دولت اسرائیل کم نبوده در گوش و کنار جهان، از جمله اینجا در واشنگتن دی سی. چه میگن معترضان امروز در پایتخت آمریکا؟
خب اجازه بده من یه مسئله خیلی مهمی رو بگم. به نظر میرسه بعد از روی کار آمدن دولت آقای دونالد ترامپ اون تظاهرات عجیب غریبی که ما پیش از این میبینیم دیگه شاهد نیستیم. من در 2 نوبت پیش از روز در واقع سوگند ترامپ و روز سوگند ترامپ به رغم اینکه گروه‌های طرفدار فلسطین اعلام کرده بودن که به خیابان خواهند آمد، عدد بین 400 تا 500 نفر بیشتر نبود. واقعیت اینه که امروز بیشترین کسانی که من دیدم یه تجمع 10-15 نفری بود که بیانیه رو خوندن مقابل دوربین و رفتن. اما گروهی هم اینجا هستن که معمولاً جمع میشن تو اینجور برنامه‌ها که البته این دوستان رو شما قبلا ممکنه در دیدار با محمود احمدی نژاد و حتی در دیدار با ابراهیم رئیسی هم دیده باشیدشون. گروه‌های خاصی از یهودیان هستن که کاملا با دولت اسرائیل مخالفن و امروز این تجمع رو از صبح اینجا جمع کردن. گروه‌های طرفدار اسرائیل هم تا دقایقی پیش همینجا بودن که الان تقریبا دیگه از این محل خارج شدن و رفتن بیرون. در واقع حرف اونها همه اون چیزی که پیش از اینم راجع به اسرائیل شنیدید، این که خیلی مایل هستن که در واقع اسرائیل همه اون چیزی که داره دنبال میکنه مسئله آزادی گروگانها باشه. گویی که بنابر بیانیه‌های فعلی ممکنه مسائل مهمی مثل رابطه جمهوری اسلامی با عربستان، سیاست دونالد ترامپ در قبال آنچه که در بین ایران و اسرائیل اتفاق افتاد و چیزایی از این دست هم در اولویت بالایی قرار داشته باشه. اما معترضین که حالا تعداد اسرائیلی‌ها و طرفداران اسرائیل راستش بیشتر بود حتی از اون طرفداران فلسطین، به نظر من میاد که خواسته اصلیشون از نتانیاهو در این دیدار این هستش که مسئله باقی مانده گروگان‌ها را حل بکنن. از صبح هم که همونجوری که بهتون گفتم این دوستان اینجا هستن، من با 1-2 نفر از اسرائیلیا صحبت می‌کردم. اونا میگفتن که گروه‌هایی در بین خود یهودیان هستن مانند اینها که عدد اندکی البته دارن، ولی به هر صورت همیشه تلاش میکنن که در واقع مسئله وجود حتی دولت اسرائیل رو هم باور ندارن و انکار میکنن و معتقدن که همون منطقه همونجور که روی نوشته هاشون هم میبینید به یک دولت فلسطینی اعتقاد دارن. این درست در نقطه مقابل جامعه عمده اسرائیل قرار داره. اما به نظرم میاد اجازه بدید چند تا چیز دیگه هم بهتون نشون بدم. از جمله اگر اینجا رو دقت بکنید تمام مسیرها و معبرهایی که در مقابل کاخ سفید هستش بسته شده. تمام مسیرها از صبح من نگاه میکردم، بخشی از اونها فنس گذاشته شده، بخشی از اونها هم پلیس به همین ترتیب پلیس‌های دوچرخه سوار هستن. به این دلیل به نظر من میرسه که ممکنه امروز با توجه این شرایطی که الان وجود داره، تا الان من بعید میدونم تظاهراتی بوده، ولی باید ببینیم بعد از در حین دیدار نتانیاهو و دونالد ترامپ آیا در گوشه کنار تظاهراتی برگزار خواهد شد یا نه. ولی من به هر صورتی دارم همه رو دنبال میکنم و منتظرم ببینم کجا ممکنه تجمع جدی برقرار باشه. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه در خیابان‌های واشنگتن دی سی، جایی که تظاهرات پراکنده علیه حضور بنیامین نتانیاهو در جریانه. ساعتی پیش در گفتگویی که با شارن هسکل معاون وزیر خارجه اسرائیل داشتم، از او درباره روند مرحله اول آتش‌بس با حماس پرسیدم و اینکه چه نگرانی‌هایی در مورد اجرایی شدن مرحله دوم داره. The sights of our family members coming back home. دیدن بازگشت اعضای خانواده ما به خونه، به آغوش دوست داشتنی خانواده هاشون خیلی دلگرم کننده است. اشکای ما سر و زیر میشه. موقعیت‌های خیلی احساسی اما دشواری بودن. مثلا بازگشت بیباس، یکی از گروگان‌ها که من نمیتونم تصور کنم چه بر او گذشته، بدون همسر و 2 فرزندش خیلی سخته. اونا هنوز توسط اون وحشی‌ها گروگان و تحت شکنجه هستن. در طول آتش‌بس موقت حماس بارها توافق رو نقض کرده. متاسفانه ما امضاش کردیم و این همون چیزیه که با توافق با یک سازمان تروریستی به دست میاریم. این که در آینده چه اتفاقی میفته سوال خوبیه. امروز ما وارد 16مین روز آتش‌بس شدیم و قراره گفتگو رو دوباره آغاز کنیم تا ببینیم میتونیم گسترشش بدیم تا اینکه همه اعضای خانواده هامون به خونه هامون برگردن. دیروز گفتگوی خیلی خوبی صورت گرفت. اولین گفتگو بین نخست وزیر و استیو ویتکاف، فرستاده ویژه آمریکا که مسئول مذاکراته. عمیقاً امیدواریم که خبرهای خوبی دریافت کنیم. نخست وزیر نتانیاهو چارچوبی از انتظارات ما رو تنظیم کرده. او این دیدار رو بسیار دوستانه، خوب و مثبت توصیف کرد. ما منتظریم تا ببینیم نتایج چی خواهد بود. Positive, and we are waiting to see what will be the results.
از معاون وزیر خارجه اسرائیل همطور پرسیدم با توجه به اینکه از 7 اکتبر به این سو بارها نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو ایران رو محور اصلی شرارت در منطقه و سر اختاپوس خوانده، چقدر فکر میکنه که ایران موضوع اصلی دولت او اینجا در واشنگتن دی سی با آقای ترامپ خواهد بود و اینکه چه نگرانی‌های دیگری در مورد تهران دارند؟ This is first of all testament to the strong friendship and relationship. این دیدار قبل از هر چیزی گواهی بر دوستی و رابطه قوی بین مردم اسرائیل و آمریکا و دولت هر دو کشوره. ما واقعا از رئیس جمهور بایدن به خاطر حمایتش تشکر می‌کنیم و مشتاقانه منتظر همکاری با رئیس جمهور ترامپ هستیم که یکی از بزرگترین دوستان کشور اسرائیل بوده. او در دوره قبلی ریاست جمهوریش پیمان ابراهیم رو به سرانجام رسوند، چیزی که هیچ کس حتی تصور نمی‌کرد امکان پذیر باشه، اما اون بود که این امر رو به واقعیت تبدیل کرد. فکر می‌کنم که این نشست‌ها جلساتی هستند که منطقه ما رو به شیوه‌های مختلف در چند سال آینده شکل میدن. چند سال گذشته خیلی دشوار بودن. جنگ، بی‌ثباتی، چالش‌های اقتصادی، مرگ و ویرانی داشتیم. این نشست‌ها یه فرصت واقعی‌اند. فرصتی برای ساختن پل‌های بیشتر، ایجاد ثبات و رفاه در منطقه. و من واقعاً به این همکاری که میتونه خاورمیانه رو متحول کنه امیدوارم. فکر میکنم نه تنها آمریکایی‌ها اینو درک کردن، بلکه حتی بیشتر مردم جهان هم میدونن که جمهوری اسلامی این روزها بزرگترین دشمن بشریته. اونا جنگ، بی‌ثباتی، ویرانی و مرگ رو با خودشون میارن. اونا اسلام رادیکال و بی‌ثباتی رو به سراسر جهان میبرن. اونا نه تنها برای اسرائیل بلکه برای جهان از جمله آمریکا یه تهدیدن. اسرائیل برای جمهوری اسلامی فقط یک شیطان کوچیکه. آمریکا شیطان بزرگه و ما فقط یک نمونه آزمایشی هستیم. رنج‌های زیادی که این رژیم هیولا بر مردم ایران وارد کرده گواهی بزرگی از اونچه که میتونه اتفاق بیفته. وقتی جهان میبینه و درک میکنه که مردم ایران متحمل چه وضعیتی هستن، به ویژه زنان شجاع ایرانی، فکر میکنم این امر به ما قدرت زیادی میده. باید ببینیم چه اتفاقی میفته. این دیدارها فرصتی برای تعیین آینده منطقه ما هستند. امروز ساعت 5 نخست وزیر ما قرار یک کنفرانس مطبوعاتی با رئیس جمهور ترامپ داشته باشه و امیدوارم خبرهای خوبی داشته باشیم. President Trump. And I really hope that it will bring good news. شکریا برادوس، تحلیلگر امور بین‌الملل و سیاست خارجی هم اینجا در مقابل کاخ سفید در پایتخت آمریکا به ما پیوسته. خانم برادوس، میدونم که موضوعات متفاوتی مورد بحث قرار خواهد گرفت، از جمله آتش بس، با توجه به اینکه الان دوباره هیئتی هم عازم دوحه شده، اما در داخل ایران برای بیننده‌های ما به طور خاص مهمترین موضوع احتمالاً این هستش که دو رهبر چه خواهند گفت در مورد ایران و چه رویکردی رو خواهیم دید، هم از جانب آقای ترامپ هم از جانب آقای نتانیاهو در هفته‌ها و ماه‌های پیش رو در مقابل جمهوری اسلامی. اجازه بدید که بگم که تمام خاورمیانه مردمش الان منتظر این دو دیدار هستن، چون که فقط موضوع ایران نیست، موضوع فلسطین، موضوع عربستان، موضوع غزه است، موضوع فلسطین و موضوع حتی این که خب همونطور که در راپورتتون هم بود از مقامات اسرائیلی پرسیدید که فیز دوم یا مرحله دوم آتش بس چگونه خواهد بود. ولی در مورد ایران این نشست مهمه، چون که برمیگرده به اینکه سیاستی که ترامپ میخواد تصمیم بگیره در مورد جمهوری اسلامی چقدر به سیاستی که نتانیاهو داره نزدیکتر خواهد بود. خب چیزی که درش راپورتایی که الان داریم میشنویم اینه که تحریم‌های حداکثری ترامپ برخواهند گشت، تصمیمی که گرفته و این موردی بوده که برای در فشار قرار دادن جمهوری اسلامی که به میز مذاکره بیاد و با شرایطی که اسرائیل میخواد ترامپ میخواد کنار بیاد. و از طرف دیگه خب گزارش در مورد وجود داره که ممکنه این اسنپ بک یا مکانیزم ماشه رو فعال کنه. اون روابطی که ترامپ داره با کشورهای اروپایی، اعضای برجامی که موندن در برجام میتونن این قدرت رو دارن که مکانیزم ماشه رو برگردن. یعنی چیزی که فعلا داریم میشنویم اینه که فشار حداکثری برخواهد گشت و چیزی که ترامپ در دوره قبلش هم با نتانیاهو روی این موضوع هم فکر بودن و همراه بودن. ولی موضوعی که ممکنه همراه نباشن اینه که استفاده از سلاح نظامی علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. ولی ترامپ آیا تسلیحات لازم رو به نتانیاهو خواهد داد برای چنین موضوعی؟ اینجا جای بحثه. اگر بخوایم نقش پلیس خوب و بدشون رو در نظر
بگیریم ممکنه به احتمال خیلی زیادی من میگم ترامپ اون تسلیحات رو به نتانیاهو خواهد داد برای اینکه اون فشاری که لازمه رو به ایران وارد کنن که دیگه اون موضوعی که آمریکا نمیخواد وارد هر درگیری بشه، مثلا ترامپ که این دیگه آشکاراست برای تمام کسایی که سیاست ترامپ رو میشناسن، سیاست خارجه رو نمیخواد آمریکا رو وارد جنگ جدید بکنه، ولی با دادن تسلیحات لازم به نتانیاهو یک کارت فشار دیگه هم برای جمهوری اسلامی ایجاد. اینا فقط آیا کارت فشار یا واقعا رو زمین معنا هم خواهد داشت؟ آیا واقعا اسرائیل با گرفتن به صرف فقط تجهیزات نظامی پیشرفته تر میتونه یک حمله تمام عیار علیه تاسیسات هسته ایران انجام بده یا نه واقعا به حمایت عملیاتی آمریکا هم نیاز داره؟ به نظر من این عملیاتی هم خواهد شد اگر جمهوری اسلامی به طرف ساخت بمب اتم بره، یعنی چیزیه که خط قرمز برای دولت نتانیاهو و حتی برای آمریکا و برای کشورهای منطقه. اگر به اون مرحله نزدیک بشه که بخواد بمب بسازه و بارها گفتیم چون که اسرائیل اشراف اطلاعاتی داره و میدونه جمهوری اسلامی چه وقت میخواد قدم برداره به طرف ساخت اون بمب، چون که اگر بمب رو بسازه اینجاست که جمهوری اسلامی میشه یک معضل امنیتی که نمیتونن چجوری باش رفتار. با دولت این چنینی اونا که برنامه انتحاری ندارن طبیعتا دنبال چنین کاری نمیرن دیگه. چقدر فکر میکنید که اتفاقا میتونن این بحران ترامپ رو مقامات جمهوری اسلامی پشت سر بذارن؟ چیزی که الان به نظر من میشه خوند از صحبت‌های مقامات جمهوری اسلامی اینن که اون میدونن اگه بیان روی میز گفتگو چیزی ندارن به دست بیارن و تماما شکست خورده وارد مذاکراتی میشن که میبازن. میدونیم خب جمهوری اسلامی مقاماتش مشهورن به این که میتونن قشنگ روی میز مذاکره بشینن، وقت بکشن و چیزی رو بیارن بیرون که ممکنه بعضی وقتا به نفع موندن جمهوری اسلامی در قدرته. ولی الان چیزی که متفاوته، نماینده ترامپ برای موضوع خاورمیانه کسیه که حتی فشار رو نه تنها به جمهوری اسلامی وارد خواهد کرد، فشار رو به خود نتانیاهو داره وارد میکنه. نتانیاهو قرار نبود به قطر یک گروهی بفرسته برای مذاکرات اگه برگردیم به صلح فلسطین، صلح بعد جنگ غزه. الان نتانیاهو تحت فشاره که یک گروه رو میخواد بفرسته به قطر. یعنی وقتی با خودی اینجوری رفتار میکنه، با غیر خودی که جمهوری اسلامی 100% فشارها برای مذاکره بیشتر خواهد بود. ولی جمهوری اسلامی چیزی که سعی خواهد کرد الان، چون که گفتم میدونه داره بازنده وارد یک مذاکره میشه، از صحبت‌های چه خامنه‌ای چه مقامات جمهوری اسلامی به نظر من دارن سعی میکنن یک راهی رو پیدا کنن. اون راه رو آیا اون گزارشی که همکارتون خانم قرایی در موردش صحبت کردن که نیویورک تایمز در موردش صحبت کرده، آیا جمهوری اسلامی سعی میکنه یک بمبی رو هر جور شده بسازه و بگه بله من صاحب بمب اتم هستم، با این وارد مذاکره بشه؟ آیا این راهی رو که پیچیدگی راهش وجود داره و همونطور که گفتم اشراف اطلاعاتی که اسرائیل داره، جمهوری اسلامی میتونه چنین کاری رو انجام بده؟ برای انجام دادن چنین کاری خیلی اوضاع داخل ایران خیلی اوضاع بدی به نظر من، سخته بتونه موفق بشه. بجز اشراف اطلاعاتی اسرائیل شما در داخل سیستم جمهوری اسلامی هم مشکل داری، از اینکه گروهی که موافق مذاکره هستن، موافق تغییر سیاست خارجی جمهوری اسلامی هستن و گروهی که مخالف هستن، آیا در داخل این گروه ها کسی که مخالف است چقدر میتونه همکاری کنه و این اطلاعات رو بیرون بده که همیشه اطلاعاتش از این طریق به نظر من بیرون اومده. برای همین به نظر من چیزی که الان جمهوری اسلامی میدونه اینه که در مذاکرات هیچی نداره که به دست بیاره و الان کارت فشاری هم نداره بخواد روی میز مذاکره با ترامپ بیاره، پس سعی میکنه یک راه بیرون رفتی رو ایجاد کنه، به دست بیاره. ولی الان این نشستی که الان بین نتانیاهو و ترامپ هست، چیزی که بعد از این نشست به دست ما خواهد اومد که آیا ترامپ و نتانیاهو کاملا با هم موافق هستن رو این همه موضوعاتی که موضوعات خیلی مهم منطقه‌ن، موضوع صلح با عربستان، موضوع سرنوشت مردم غزه است، موضوع جمهوری اسلامی و موضوع خود نتانیاهو کسیه که خب ترامپ شخصیتش اینه که انتقام میگیره. آیا نتانیاهو که ترامپ 4 سال باهاش حرف نزد و یه فوشی هم بهش داد وقتی که به بایدن تبریک گفت نتانیاهو، چون که ترامپ انتظار داشت با اون کمکایی که به اسرائیل کرده نتانیاهو کلا پشت ترامپ وایسته و انتخابات 2020 رو قبول نکنه. وقتی قبول کرد، این یک کینه نسبت به نتانیاهو به دست آورده و اینجا نکته مهم وجود داره. چرا این مهمه دارم میگم؟ به خاطر اینکه در اسرائیل فقط نتانیاهو نیست که با ترامپ همراهه، حتی مخالفان اپوزیسیون نتانیاهو خیلی به ترامپ نزدیک هستن. پس برای ترامپ فرقی نمیکنه که نتانیاهو در قدرت یا اپوزیسیون نتانیاهو. ممنونم از شما. شکریا برادوست اینجا در روبروی کاخ سفید در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی با ما. در حالی که اسرائیل در حال آماده شدن برای اعزام گروهی به دوحه برای گفتگو در مورد مرحله دوم آتش‌بس، نخست وزیر قطر به عنوان میانجی در مذاکرات گفته جزئیات روشنی در مورد زمان و چگونگی آغاز مذاکرات وجود نداره. در همین حال رئیس جمهوری آمریکا پیش از دیدار با نخست وزیر اسرائیل گفته هیچ تضمینی وجود نداره که آتش‌بس در غزه که کمتر از 3 هفته از آغازش میگذره ادامه پیدا کنه.
هیچ تضمینی برای برقرار موندن آتش‌بس ندارم. من شاهد خشونت علیه مردم بودم. هیچ کس تا حالا چنین چیزی ندیده. نمیتونم ضمانت کنم که صلح برقرار بمونه. اسرائیل کشور کوچیکیه. این قلم رو میبینید، این قلم فوق‌العاده. میز من خاورمیانه است و این قلم اسرائیله. تفاوتشون خیلی زیاده، درسته؟ از این مثال به عنوان یک قیاس استفاده کردم. اسرائیل هم زمین بسیار کوچیکیه و البته شگفت انگیزه که اونها تونستن کاری رو که میخواستن انجام بدن. هوش خوب و زیادی دارن، اما کشور خیلی کوچیکیه. در مورد شکی نیست. در همین حال سناتور تامی تابرویل از ایالت آلاباما به همکارم آرش علایی گفته دیدار بنیامین نتانیاهو و دونالد ترامپ بر هماهنگی بیشتر سیاست‌های آمریکا و اسرائیل در خاورمیانه و مقابله با ایران متمرکزه. خب تصور میکنم رئیس جمهور ترامپ میخواهد با نتانیاهو بنشیند و برنامه او برای احتمالاً یک سال آینده را بشنود. اینکه قصد دارد چه اقداماتی انجام دهد. مرحله دوم مذاکرات در راه است و میخواهد بداند نظر نتانیاهو در این باره چیست. از طرف دیگر نتانیاهو هم باید بفهمد موضع ترامپ کجاست و چقدر از برنامه‌های اسرائیل حمایت میکند. البته ترامپ کاملا در کنار اسرائیل است، اما باز هم باید مطمئن شوند که مسیر درستی را پیش میبرند. به نظرم گفتگوهایی خواهند داشت تا ببینند چه اقداماتی میتواند در ماه‌های آینده در خاورمیانه تاثیرگذار باشد. خود آرش علی خبرنگارمون در کنگره آمریکا هم به ما پیوسته. آرش، در داخل کنگره به جز این مصاحبه که با آقای تابرویل انجام دادی، چه زمزمه‌های دیگری در مورد سفر آقای نتانیاهو و به خصوص گفتگوهای در مورد ایران و مطرحه؟ خب امروز حداقل 4 تا مصاحبه من انجام دادم، همه با سناتورهای جمهوری خواه. دموکرات‌ها امروز انقدر درگیر داستان‌های دیگر دولت ترامپ هستن. یکی از ویژگی‌های دولت ترامپ این است که شما صبح وقتی از خواب پا میشید یه خبر هست، تا بیایید سر کار 2 تا خبر دیگه اتفاق افتاده. یعنی انقدر خبر هست پشت سر هم که هر کسی در واقع میاد اونجا دنبال یه خبر میگرده. دموکرات‌ها امروز به شدت شلوغ بود سرشون سر داستان‌های دیگر، ولی جمهوری خواهانی که با من حرف زدن، سناتور تابرویل رو شنیدید، ایشون گفت آقای ترامپ 4 سال وقت داشته تو این مدت اطلاعات زیادی در مورد برنامه اتمی ایران کسب کرده. فقط ایشونه که میدونه قدم بعدی برای ایالات متحده چه خواهد بود. ضمن اینکه تامی تابرویل سناتور آلاباما جزء بخشی از اون جمهوری خواهان هست که اینها خواهان جنگ بیشتر در دنیا نیستن، نمیخوان آمریکا درگیر جنگ‌های دیگر بشه. این به معنای این نیست که میخوان سازش کنن، سازشکار هم نیستن، نه با پوتین حاضرن سازش کنن، نه با شی جین پینگ، نه با آیت الله خامنه‌ای. اما به این معنی هم نیست که هر اتفاقی که تو دنیا افتاد اینا اجازه بدن که نیروی نظامی آمریکا بره، حتی وقتی که متحدین آمریکا اون خط اول هستن. بخش بزرگی از حرفایی که افرادی مثل تابرویل میزنن و حالا شاید در ایران از اینا بد برداشت می شود، در مورد اوکراین مثلا میگوین چرا باید آمریکا تمام از اینا رو بکنه، اروپا خط اوله. همین صحبت امروز تامی تابرویل به نوعی هم در مورد جمهوری اسلامی کرد. وقتی من ازش پرسیدم در مورد برنامه اتمی ایران، ایشون به نوعی همون صحبت‌های دیگری رو تکرار کرد که ما در جمهوری خواهان می‌شنویم و این صحبت این است که حتی اگر اینجوری هم باشد، حتی اگر برنامه اتمی ایران هم خیلی خطرناک شده باشد، چرا ایالات متحده است که باید به نیابت از همه دنیا بخواد در این زمینه عکس العمل نشون بده. و این بخش از گفتگوی من با سناتور تابرویل گوش کنید، باز می‌گردیم. هر بار که کسی درباره ایران صحبت می‌کند میگوید آنها 1 هفته با ساخت سلاح هسته‌ای فاصله دارند. 1 ماه بعد میشنوید که میگویند 2 هفته فاصله دارند. واقعا نمیدانید به چه چیزی اعتماد کنید یا چقدر به هدفشان نزدیک شدند. این موضوع به نهادهای اطلاعاتی مربوط می‌شود. بدیهی است که ما مخالف دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای هستیم. فکر می‌کنم این مسئله نه تنها برای ما بلکه برای خودشان هم فاجعه بار خواهد بود. وقتی چنین کاری می‌کنید خودتان را به یک هدف تبدیل کنید. باید بتوانید آن را کنترل کنید. در نهایت این رئیس جمهور ترامپ است که تصمیم میگیرد آمریکا چطور به ایران واکنش نشان دهد. او پیش از ورود به کاخ سفید هم سخت کار کرده تا برای این مسئله برنامه‌ریزی کند و اطلاعات زیادی در این زمینه دارد، بیشتر از خیلی ها.
و داستان این است که الان بخش‌های دیگری از جمهوری خواهان هم من باشون صحبت کردم، مثلا سناتور مالین از ایالت اوکلاهاما، این دو نفر سناتور تاور و مالین فوق‌العاده با آقای ترامپ نزدیکن، با ایشون کمپین کردن، اینور اونور رفتن، با خانواده ترامپ ارتباط دارن. چیزایی که از ترامپ میدونن سناتورهای اون چیزی که ما بهشون میگیم جریان اصلی جمهوری خواهان امثال تام کاتن شاید ندونن. تام کاتن ها آقای سناتور مالین هم امروز به من گفت اصلا مذاکره با جمهوری اسلامی چه معنی داره، حتی اگه بگیم برنامه اتمیش خیلی پیشرفته است. این یه رژیمی است که دروغ میگه، تقلب میکنه، اصلا مذاکره کردن باش فایده ای نداره. این چیزی بود که سناتور مالین گفت امروز و گفت اصلا احتیاجی نیست حتی با جمهوری اسلامی حرف زد، باید تحریمشون کرد، باید تا دلار آخرشون رو گرفت، باید کاری کرد که به زانو در بیاد، اقتصادشون خودشون میان تسلیم میشن. اون چیزی که الان جمهوری خواهان نزدیک به ترامپ فکر میکنن. همین داستان رو هم امروز میشنوید. رویترز گزارش میدهد میگه رئیس جمهوری آمریکا فشار حداکثری رو باز خواهد گردون. در مصاحبه‌هایی که قبلی که من با افراد نزدیک به دولت ترامپ داشتم، افرادی که در دولت ترامپ هستن فکر میکنن اینجوری میتونن برگردونن تحریم‌های فشار حداکثری رو، نه فقط رو نفت، رو مواد پتروشیمی، رو فولاد، انواع و اقسام صنایع مختلف جمهوری اسلامی. افراد نزدیک به ترامپ وقتی ازشون میپرسی فکر میکنن بازار نفت الان کششش رو دارد، میتونه حدود 1,200,000 1,200,000 بشکه نفت جمهوری اسلامی رو از بازار بکشه بیرون و برای بازار نفت هیچ اتفاقی نیفتد. و حالا باید دید امروز عمق این فشار حداکثری چه خواهد بود، به خاطر اینکه به نظر نمیاد آقای ترامپ برای هر گونه داستان نظامی هیچ عجله‌ای داشته باشد. الان انقدر مشکلات دیگر و اولویت‌های دیگر برای دولت ترامپ وجود دارد که مسئله جمهوری اسلامی و برنامه اتمیش و داستان‌های دیگر توش گم هست و اینکه چقدر به اسرائیل اجازه خواهند داد که در این زمینه آزادی عمل داشته باشه، در کنفرانس خبری امروز بنجامین نتانیاهو و ترامپ احتمالاً نشانه‌هایی از اون رو خواهیم شنید. تا کمتر از 3 ساعت دیگه. ممنونم از تو آرش علی، همکارم از کنگره آمریکا. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه هم از اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، میدونیم که موضوع جمهوری اسلامی بدون شک در گفتگوهای رهبران اسرائیل و آمریکا مطرح خواهد شد، اما کم و کیفش هستش که سوال بسیاری است، به خصوص برای بیننده های ما در ایران. با توجه به شناختی که از آقای نتانیاهو دارید، با توجه به شناختی که از آقای ترامپ و اطرافیانش دارید، به نظرتون چه چیزی امروز از آن دو خواهیم شنید؟ ببینید، از مجموعه گزارش هایی که من در مشورت ها در اورشلیم حاصل کردم و به دست آوردم، این احتمال وجود داره که از نظر پرزیدنت ترامپ موضوع اولی که باید و اولویت داره مسئله گسترش پیمان صلح ابراهیم باشه. برای آقای ترامپ رسیدن به این دستاورد خیلی آسان‌تر تا حل مشکل اتمی ایران و مذاکرات رو این چنین آغاز بکنن. همین که قرار است سران عربستان و قطر هم دیدارهایی از واشنگتن داشته باشند نشون میده که این تلاش برای گسترش پیمان صلح ابراهیم میتونه دستاورد بزرگی و برای پرزیدنت ترامپ باشه و به آسانی هم انجامش امکان پذیر باشه. الان عربستان سعودی بسیار آماده است که با اسرائیل به ترتیبی به صلح برسه. مسئله در این است که چگونه میتوان شرط اصلی عربستان رو تامین کرد و اون این است که نوعی حکومت مستقل فلسطینی در کنار اسرائیل برپا بشه. اسرائیل، دولت آقای نتانیاهو مطلقاً این طرح رو نمیپذیره، ولی صحبت از این است که بیایند و یک نسخه ابهام‌آمیز و دو پهلو رو تو دهن دولت اسرائیل بگذارند که به نحوی حاضر یک نوع حکومت خودگردان فلسطینی رو بپذیره و با علیرغم اون تهدیدهایی که اسموتریچ، یکی از وزیر دارایی که راستگرای افراطی است، بتونه اعتراض بکنه. در مورد مسئله ایران من بعید میدونم که دولت پرزیدنت ترامپ حاضر بشه مستقیما علیه اتم ایران وارد عمل بشه. ایشون تلاش خواهد کرد که در مرحله نخست از طریق مذاکرات
به سعی کنه که این موضوع رو حل و فصل کنه، امری که امکان پذیر نیست و حکومت آنچه را که حکومت ایران حاضر گذشت بکنه صرف نظر کردن کامل از تأسیسات اتمی نیست و این نمیتونه مورد موافقت ایالات متحده و اسرائیل قرار بگیره. اگر مدت مذاکرات با رژیم ایران کوتاه باشه و پرزیدنت ترامپ به این نتیجه برسد که نمیتوان شرایط رو بر رژیم ایران تحمیل کرد که بیاید و برنامه‌های اتمی رو به کلی کنار بگذاره، اون موقع دو راه حلی که منطقی تر به نظر میرسه این است که آقای ترامپ به اسرائیل بگوید که خب اگر میخواید عملیات نظامی بکنید، دولت آقای ترامپ اسلحه لازم رو هم تا اونجایی که به منابع خبری میگن تایید و تصویب کرده که در اختیار اسرائیل بگذاره. پرسش آخر این است که اگر اسرائیل به تنهایی حمله کنه و اگر رژیم ایران بخواهد حمله متقابلی علیه اسرائیل انجام بده، آیا ایالات متحده با حضور نظامی گسترده‌ای که در منطقه خاورمیانه داره به کمک اسرائیل خواهد شتافت یا نه؟ منابع خبری میگویند که این احتمال خیلی قوی است، ولی در حال حاضر اولین موضوعی که مورد رسیدگی قرار خواهد گرفت در کنار پایان بخشیدن به جنگ در غزه و آزادی همه گروگانها مسئله گسترش پیمان صلح ابراهیم با عربستان سعودی خواهد. آقای امیر، از آنچه که از حرفهای شما برداشت میکنم و با بسیاری از کارشناسان دیگری که در این چند روز صحبت کردن، به نظر میرسه که اون کارت بلانش یا چک سفیدی رو که خیلی‌ها شاید تصور میکردن آقای نتانیاهو میتونه از آقای ترامپ بگیره به این آسانی ها هم نیست. یعنی به نظر میرسه که حتی با یک دولت همراهتر از دولت بایدن هم چالش‌های دولت آقای نتانیاهو کم نخواهد بود. مثلا ببینید تا به حال آنچه که پرزیدنت ترامپ گفته در کمتر از در 10 روز 11 روزی که از آغاز ریاست جمهوری جدیدش میگذره خیلی مورد قبول و خرسندی مقامات اسرائیلی شده. همین که پرزیدنت ترامپ کمک مالی ایالات متحده به اونروا یعنی سازمان تامین رفاه و کاریابی برای فلسطینی ها UNWRA قطع کرده و این خیلی یکی از درخواست هایی بود که اسرائیل همیشه مطرح میکرد. دوم این که پرزیدنت ترامپ با هم نوا با گروهی از راست افراطی اسرائیل میگوید که باید 1.5 میلیون نفر از اهالی غزه رو تشویق کرد که به مصر یا اردن برن و در اونجا اسکان یابند. این خیلی مورد خرسندی جناح راست اسرائیل قرار داره و تأمین فروش اسلحه به اسرائیل و همین که پرزیدنت ترامپ اون قلم رو نشون داد در مقابل کشو و میز، گفتش که اسرائیل اینه در مقابل اون منطقه گسترده، که این رو هم باعث خرسندی اسرائیل و هم باعث نگرانی اسرائیل که آیا این مفهومش این است که اسرائیل باید نسبت به فلسطینی ها گذشت بکنه و امتیازاتی بده بدون اینکه حماس از بین بره، و یا اینکه به عکس میگوید که من طرفدار اینم که لااقل بخشی از کرانه باختری رود اردن رو به اسرائیل واگذار بشه. الان ما حدود 1.5 بعد از نصف شب به وقت تهران کنفرانس مطبوعاتی مشترک نتانیاهو و ترامپ برگزار خواهد شد و اون موقع ما با قاطعیت بیشتری میتونیم قضاوت بکنیم. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما حین صحبت‌های آقای امیر تصاویر زنده رو هم از تل‌آویو میشنیدید. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید. از اولین دیدار یک رهبر خارجی با دونالد ترامپ در دوره دوم زمامداری او، دیدار بنیامین نتانیاهو و دونالد ترامپ، گمان میره که موضوع ایران یکی از موضوعات اصلی باشه. الان ساعت کمی بعد از 2 بعد از ظهر اینجا به وقت واشنگتن دی سی است. قرار هست که دو رهبر ساعت 4 بعد از ظهر همدیگر رو ببینن و بعد 5 بعد
ظهر یک کنفرانس مطبوعاتی خواهند داشت. در ساعت‌های پیش رو دوباره باز خواهیم گشت با ویژه برنامه‌هایی برای پوشش این دیدار تاریخی دو رهبر اسرائیل و ایالات متحده.